امیر بود. اینجا آقا است؟ بله شما؟ من پسرشونم سهراب. اینا رو میپوشی؟ این کلا رو میذاری سرت؟ میگی بالا پات بکنی تا بتونی بیای داخل. فصلی اول بهشت. بفرما آقا بالا. برو دیگه. برو بالا. جون بسم الله الرحمن الرحیم. این آقایی که میبینید منم، سهراب پسری حاج نصرالله. من 3 تا دختر دارم و الانم تازه بچه 4م به دنیا اومده. خدمتتون عرض کنم من با زن و 3 تا دخترم، نه ببخشید، با 4 تا دخترم تو فولاد شهر زندگی میکنم. الان هم سر آتیشکاری ذوب‌آهن اصفهانم. اینجا قسمتی کوکسازی است که کارش به اندازه آتیشکاری سخت نیست، ولی همه اینایی که میبینین دوست دارن آتیشکار بشن. برای چی؟ برای اینکه حقوقش بالاتر است. ولی آتیشکاری کار هر کسی نیست. سنگ آهن‌های ذوب‌آهن و با قطار از معدنی کرمون و معدن‌های دیگه میارن اینجا. رانندش هم آقا کمال است. ماشاءالله 5 تا هم پسر داره. آقا سهراب. بله. سلام علیکم. خوبی؟ تبریک جان. قربون شما بفرمایید. دستتون در ممنون شیرین کنید. مبارک باشه. قربون شما. قربونتون برم. آقا سهراب ببخشید. تونستی یه کاری برای من بکنی آقا سهراب؟ من صحبت کردم فعلا آتیشکار نیاز نداریم. خدمتتون که آرزم اینجا کنار کوره بلندی ذوب‌آهن است. اینا هم که میبینید آتیشکارا هست که همشون زیر دستی من کار میکنن. اینا باید مراقب کوره بلند و مواد مذاب باشند که از کوره بیرون میاد. با قولی بابام پول کارگری بعد از پول کشاورزی حلال ترین پولی دنیاست. این آقایی که میبینید اسمش یدالله است، اوسده‌ای است. این دست راستی منه توی آتیشکارا. 3 تا هم پسر داره. یه هم از لاس که نجه بادیه. بین خودمون باشد، من زیاد اینو تعبیرش نمیگیرم چون خیلی به موقعیتی من بین آتیشکارا و پیش حاج آقا حسادت میکنم. بعضا پسر 4مش به دنیا اومد. اینم ابراهیم است که آبادانیه. کسی یدالله بود که دستی راست من بودی، دستی چپ منه. آدم خوبیه. یه دونه هم پسر داره. ولی به یوم تولد فرزند آقا سهراب ذکر میکنم از لزوم تقوا و در عین حال شرح عذاب مردانی رو که مجرد میمونن. روایت است این مردم در قعر جهنم در مواد مذاب غوطه‌ورند و گوشت بدن اینها آب میشه و صدای نعره اینها مثل صدای گریه نوزادان به آسمان ها بلنده و این گریه ها همون گریه نوزادانی که اونها باعث به وجود نیاوردنش شدند. عزیزان این چیزایی رو که خدمت شما میگم فیلم نیست، عکس نیست، واقعیته. والله قسم حقیقت داره. اینم حاج آقاست. بابای همین حاج آقا خدا بیامرز اسم منو تو گوشم خوند.
یه صلوات ختم کنیم. یا آتشکارا ماشاءالله هر کدومشون حداقل یکی دوتا پسر دارن، ولی خداییش هیچ کدومشون پشت سر من حرفی متلکی چیزی نمیزنن، برای خاطر اینکه همه احترام منو دارن. بفرمایید یالا. البته اگه بخوان حرفی بزنن یدالله و ابراهیم هم خبرشو به من میرسونه. خب آقا سهراب اسم گوش راست بچه رو چی بذارم آجا؟ حالا حاج آقا به یاد خدا بیامرز مادر خانومم اعظم. ماشاءالله مبارک باشید. الله محمد. خب آقا اسم گوش چپ بچه رو چی بذارم آقا سهراب؟ عنایت بفرمایید حاج آقا. آتوسا. آتوسا چی آقا سهراب؟ اسم دختر کوروش بوده حاج آقا. اسم گوش بچه رو میذارید ملی، اسم دیگه شو میخواید بذارید مذهبی. خب این تعادل ذهن بچه رو چی؟ به هم میریزه. انشالله خیر آقا. آتوسا خون. خب یه صلوات بلند ختم کنید. بفرمایید انشالله که تحت توجهات آقا امام زمان باشن. آقا به امید خدا. یا آشامد قربون شما. جانم. حاج آقا که برای اسکوزار یه پسر ما تشریف نیاورده. اولا آقا سهراب فرق میکنه. خدماتی رو که این مرد به ذوق و آهن داده و محبوبیتی هم که بین بچه‌های کارگر داره منحصر به خودش. دوما چرا انقدر بی سر و صدا؟ به سلامتی تولد بچه همکارتونه، یه دستی یا دوم سلامات برای بفرست. صلی علی محمد و آل محمد. الله اکبر. ما به چکه بودیم، ننمون گوشت از ظلما برمی داشت، امیداد با آقامون که بخوره دو قوی بشه. حالا که ما بزرگ شدیم زنمون گوشت از جلو ما برمی داره، امیداد به بچه‌ها که بخوره. نوش جونه. من احساس میکنم که رابطه بین میمون و انسان رابطه درستی، ولی داروین به اشتباه فکر میکرد که انسان از نسل میمونه. من معتقدم که انسان نه تنها از نسل میمون نیست، بلکه این میمونه که از نسل انسان. چقدر جالب. شما دقت کنید تو گوش انسان یه ماهیچه‌های غیر فعالی وجود داره که اگه آدم بتونه این ماهیچه‌ها رو فعال کنه به راحتی میتونه گوشش رو مثل میمون تکون بده. حالا اگه در نسل‌های آینده ما بتونیم ماهیچه‌ها رو فعال کنیم و گوشامون رو تکون بدیم، اون وقت چی؟ چقدر هیجان انگیز. شما دقت کنید تمام اتفاقاتی که توی این قرن شاهدش هستیم ثابت میکنه که بشر در سیر تکاملی خودش به سمت میمون شدن پیش میره. شاید در نسل‌های آینده بچه‌های ما بتونن به راحتی بپرن روی درخت و از این شاخه به اون شاخه چنگولی بخورن. چقدر جالب. اطلاعاتتون چقدر غنیه. خواهش میکنم اگه دوست داشته باشید راجع به این موضوع میتونیم یه روزی توی کافی شاپی، رستورانی،
قهوه خونه چیزی بشینیم دوری. تو سرت بکنن میمون. این میمونم که میبینید برادر زن من است. باباش بعد از 4 تا دختری پسر گیرشون. حالا هم که به بهانه درس خوندن با کامپیوتر خونه ما تلپ. سهراب رفتی دکتر؟ بله. تموم شد؟ آره؟ سهراب با تو هم جدی باش. سهراب با تو هم جدی باش. چیه؟ حاکت باش میشه میفهمم. خب یاد داره. خب من به شما یه قولی مردونه دادم درسته؟ آره؟ آره؟ سهراب جونه فکر نمی کردم اقل مرد باشی. آها؟ فکر نمی کردم اقل مرد باشی. سهراب ببخش. فکر نمی کردم یه دفعه بری و این کار تمومش کن. اونم به خاطر من. شما بهتری فرداش خانم؟ آره بهترم. خیالم راحت شد. نکنیم کار تو رو خونم مثل ناراحت بشم. گریه نکن. به خاطر من فداکاری کردی. شما خودت رو ناراحت نکن بابا. خدا کریم مثلا یه جوری میشه دیگه. چی؟ چی؟ چی گفتی؟ سلام آقا جون. من اومدم خدمتتون بگم که فردوس به چشم دنیا آمده است و خدا بخواد به چشم سالم است. و حالا دیگه دختر است دیگه چیکار کنم؟ انشاءالله بچه های بعدی پسر میشه. شما خودتون بهتر میدونید که توی طول زمونه 4 تا دختر داشتن یعنی چی. خب کلی پول جهازیه‌شون میشه. چشمت کور بابا جون. کار میکنی پولشو در میاری. نمیخوام آب بریز رو قبرم. آقا جون من حالا اومدم خدمتتون بگم که میخوام برم دکتر و با اجازهتون کارو تموم کنم. چی تموم کنی بابا جون بگو. من میخوام برم همو ببندم. چیا ببندی؟ میخوام برم لوله هامو ببندم که دیگه به دار نشم. البته با اجازه شما. حیف که نمیخوام جلوی کسی شخصیتت خورد بشه. فکر کردی 4 تا دختر داری تخمیتو زرده کرده ای؟ بی بوته. شما خودتون که میدونید من هیچ وقت زیر بار این کار نمیرفتم ولی به خاطری زنم بود. چون زایمان براش کلی سخت است. ولی بچه آخری را میخواست بندازد. حتی کارش به بیمارستان هم کشید. منم دیگه مجبور شدم بهش قول بدم که وازکتومی کنم. یه قولی مردونه. اینجا را که میبینید مطابی خدا بیامرز بابا حکیم است. من یادم میاد وقتی بچه بودم بابا منو آورد اینجا داد بابا حکیم خدمت کرد. چه اینقدر گریه کرد که منم نکردم گریه کنم. حالا پسر بابا حکیم شده دکتر. اصلا بعدی کارش لوله‌های مردا رو میبنده. آماده ای؟ بله. برای اینکه شما استرس کمتری داشته باشید من قبلا از این آقا خواهش کردم اجازه بدن که شما وازکتومی شدنشون رو ببینید. سلام علیکم. من باید قبلا به شما اطلاع بدم که این عمل قابل برگشت نیست و شما باید تصمیم قطعی گرفته باشید. ولی آمادگی کامل دارم. فقط اگه زنم بدانه میترسم قشقره به پا بکنم. چون برادرش رو مسئله مردانگی خیلی حساسه. اوناش به من مربوط نیست. رضایتنامه رو نوشته ای؟ بله تو پرونده من. میدونید حالا من با این عمل وازکتومی چند تا مدرسه و دبیرستان به نفع دولت تعطیل کردم. بله. حالا من با این آقا میرم تو زیر زمین. تو مشکلی نداری؟ آقای دکتر منم با آدون بیام؟ نه فقط وقتی وازکتومی کردی میتونی بیای. حالا ما شما باید قسم بخوری که تو زیر زمین هرچی
آماده ای؟ بله. بفرما آقا بالا. برو دیگه. بالا بالا. وقتی آدم تنها پسرش رو مدت‌ها ندیده باشه خیلی باید بی‌ره باشه که اون رو نخواد بگیره تو بغلش. ولی وقتی میخواد این پسر خودش رو اخته کنه باید در حقش پدری کرد. آقا جون تو میدونی چرا حضرت آدم گول شیطونا خورد؟ برای اینکه عاشق زنش بود آقا جون. نه، حضرت آدم گول شیطونا خورد چون بابا بالا سرش نبود. ولی من هنو بالا سرشم نمیذارم گول زن رو بخوری. دیگه هم پادا توی مرتب نمیذاری. فهمیدی؟ فهمیدی؟ با تو هم یه دونه پسرم بیاری کافیه. این پرزوس جنسش جلبه. زنگ زده به موبایل دکتر و فهمیده که سهراب وقت نشده. کجا؟ جهنم یعنی چی؟ برو کنار. باستا ببینیم چی؟ یکی زن منم چی کاری میکرد؟ با کمربند سیاش میکرد. ولی پسر من زنجلیله. به جای این کارا میره التماس میکنه. مهندس خانم این چی فرمایشی از شما میفرمایید؟ شما که خودت بهتر از هر کسی میدونی من دارو ندارم، هر چی دارم متعلق به شماست. توی به چا حرف نزن. خیلی خوب این چی؟ بده ببینیم بابا اینا. لا اله الا الله. من هیچی از تو نمیخوام. حق خودم رو میخوام. میفهمی؟ من دیگه نمیتونم سهراب به چه باشه. من نمیتونم 4 تا پسرم برای تو بیارم. میفهمی؟ کی همچی چیزی از شما خواست؟ کی همچی جسارتی کرد؟ من غلط بکنم اگه همچی حرفی زدم. کی گفته من 4 تا پسر از شما میخوام؟ یه دونه پسرم کافیه. آتشکارهای عزیز توجه بفرمایید. از برادرها تقاضا می‌کنند برای معاینه پزشکی به کلینیک تشریف ببرند. با تشکر. هر 6 ماه یه بار آتشکارا باید این معاینه را انجام بدن که اگه مشکلی ناراحتی چیزی داشتن منتقل بشن به یه قسمتی سبک‌تر. ولی خب از اون جایی که حقوقشون کمتر میشه همه سعی میکنن تو معاینه پزشکی حالا یه جورایی قبول بشه. چه؟ پایین. ای خدا. بالا. چه؟ پایین. پایین. چپ. بالا.
وای خدا بالا چی قاطی میکنه دیگه من نگفتم وقتی میگه بالا اینجوری باید بگم من یا خدا توی ولی بودی بالا تو وقتی گفتم عرشه بکن تو بالا چی قاطی کردم سلام که سلام علیکم تکون نخور آماده هستین؟ این چیه آقا؟ والا آلومینیومیه گذاشتم اشعه بهم آسیبی نرسونه. این حرفا چیه آقا؟ اشعه ایکس آسیبی نمیرسونن. من نمیدونم این است که دانشمندان دنیا گفتن وقت بعدی 20 سال میگن که باید اون ضرر داره وقت من یخه کیا بگیرم بیا آقای سارا بیاد بالا چیشو نگاه با ناموس مردم میکنین یکم اینو بریم پر کن چیشو گیرم هر کی باید خودشو بده یکم بریم پر کن برای چی اگه بفهمن بیرون میکنن زنه به چند بیچاره برو نمیشه بیرون اینو پر کن میخوام آتیش کار کمک بیچار بیاد تو چی میگی یکی که اینم از سلامتی پسرمون که جونش از بارا کارش میده. بله سلام دارم خدمت شما. گوشی خدمتون باشه؟ گوشی؟ آسورا خانومتونه. دست در نکنم. الو حالا چی زنگ زدی به موبایل مردم؟ من نگفتم مزاحم مردم نشین شما. ها؟ صدات نمیاد اینجا آنتن ندارم. الو آقا ببخشید. الو اینجا صدا نمیاد. البته سهرابم یه وقتهایی مثل خودم جذبه پیدا میکنه. الو سلام خوبی عزیزم؟ آره بابا این بچه ها کنارم بوده ببخش ببین از قرار دارم میرم تمومش میکنم. تو تمومش نمیکنی سهراب، چون هم یه پسر کاکوزدری میخوای هم از عذاب جهنم میترسی. جهنمی که همه دینا رونداشون داره. ببین این نظر علمای سنیه که اینا این قضیه رو حرام اعلام کردن و مخالفم باهاش. اینا کیان؟ اینا علمای هندوستان. احسن. اینا هم مخالفن و حرام اعلام کردن این قضیه رو. ببین علمای مسیحی هم همه مخالفن واسه اینی که تعدادشون داره تو اروپا روز به روز این مسیحی‌ها کمتر میشه. برای همین هم هست که وازکتومی رو حرام اعلام کردن. حرام. ببین این نظر کیاست؟ این نظر همین استغفر الله رب، این نظر همین آدمای یهودی که ادعای تجددشون کل دنیا رو برداشته. اینا هم مخالفن. اینا اصلا این قبیل کاراشون اصلا همه جای دنیا دارن. اینا میرن تو آزمایشگاه اسپرمای مرد دونه به دونه میشمرن. حاج آقا این که دین ما نیست. شیعه چی میگه؟ الله اکبر. اینا رو دیدی؟ ما خیلی پیشرفتمون از اونا بهتر بوده. تا قبل از سال 68 ما مثل اونا بودیم، ولی بعد از اون سال طبق فتوای امام رحمت الله علیه این قضیه تو مردها آزاد اعلام شد و بین علمای جهان اسلام هم علمای شیعه تو ایران و خارج از ایران هم همگی این قضیه رو آزاد اعلام کردن و حتی خانوم ها هم به منظور جلوگیری میتونن قرص مصرف کنن ولی با آب. جان آب چیه؟ با قرص آب نه دقت کن، با رضایت شوهر. پس یعنی حتما باید شوهر رضایت بده تا بتونه بله. زن. پس رضایت شوهر یعنی فقط رضایت شوهر. یعنی مرد که باید رضایت بده. البته آقا سهراب دقت کنید به این راحتی هم که شما میگید. من نمیدونم یه عمل ساده چه ربطی به مردونگی داره. باید هم ندونی. تو که مرد نیستی که این چیزا رو بدونی که. احسن. بالاخره مردونگی این بچه تکونی خورد. چیه؟ پسر میخواد؟ اونم یه دلیلش. اما دلیل مهمتر این است که من مردم و شما زن. خلاص. اگه تو میترسی من فردا خودم میرم کلینیک این کارو تمومش میکنم. حالا بی زنی پر رویه. بزنه. اولا جلوگیری زن باید با اجازه شوهر باشه. دوما من به عنوان شوهر اجازه نمیدم یه همچین اتفاقی بیفته.
من فقط با تنها کسی که داری بالا صحبت کردم و مشورت کردم خود شما بودید آجا. بهترم چیزی بهشون نگی. ترجیحاً منم رو منبر راجع به این قضیه صحبت نمی‌کنم، ولی می‌بینید چقدر دارم راحت اینجا راجع به صحبت می‌کنم. بله می‌بینم. آجا من یه سوال خدمتتون دارم. خواهش می‌کنم جونم. آجا شما اگه جای من بودید این کار انجام میدادید خودتون؟ آقا جان مثل اینکه شما گیر آوردی ما رئیس منو. 2 دقیقه اینجا وایسی معلومه چه بلایی سر ما میاری. شما بفرمایید ان شاءالله بعداً در امور صحبت می‌کنیم و خیر ان شاءالله آقا جان. سوالت بخاطر خیر ان شاءالله آقا جان. خیره. خب اینم از حج آقا که مثلا میخواد راه و چاه نشون پسر من بده. یه راه و چاه نشون دادم سهراب. چیه؟ فکرتا کرده؟ ها؟ فکرتا کرده؟ بله. خب بفهم تو. آماده ای؟ بله. پس بگی بخواب. پسرست یا دختر؟ هنوز جنسیت نداره. بله. اما همینطوری بوده؟ مگه شک داری؟ بله. نه. مسئله پیش اومده؟ حالا مسئله نه، ولی آقای دکتر شما اگه جای من بودی با ذکر میکردی خودت؟ من جای شما نیستم، وظیفه ندارم به شما جواب بدم. خدا خیلی. شما اگه آمادگی داری من اینجا در خدمت شما هستم که وازکتو میکنم. خب آقا سهراب من وظیفه دارم بهت بگم احتمال برگشت این عمل زیاد نیست و شما باید تصمیم قطعی. آقا دکتر این حرفا رو قبلا شما زدید. تصمیم قطعی خودت گرفت. زدین این حرفا رو. شما میخواید منو پشیمونم بکنید؟ میترسم. خب بیا اینا رضایت نامه است. کارو تموم کنم برات. تمامش کن. خب بالاخره با کی مشورت کردی که راضیت کرد؟ این حاج آقای خودمون است. نوه مرحوم عبدالکریم. جوان خوبی است. با یه تلفن بهش بزنم ازش تشکر کنم. شما میشناسیندش؟ یه آمپول کوچیکه بهت میزنم بی حس کننده است. از همون جا لوله اسم ما بیرون میکشم و قطعش میکنم میری به سلامت. این حرفم قبلا زده بودی. آقا جون اینجا کجاست؟ این رودخونه فراموشی نامیدیه. حالا میخوای من کجا ببری آقا جون؟ میخوام ببرمت با سیاحت عاقبت کاری رو ببینیم. هر کی هم میره اونجا دیگه امیدی نباید داشته باشه. فصل دوم 12. آقا جون بله چیه؟ کجاست؟ یا باغ سیاه. خب بالا چی من آورده؟ من اینجا یه رفیق دارم میخوام نصیحتت کنم که آدم بشی. بله رفیق کجایی؟ آقا جون من میترسم. نترس اینجا رفیق. این باغ 7 طبقه داره. با این توضیحات که برای 7 طبقه دادم فکر کنم عظمت این باغ فهمیده باشی. درسته؟ بله 7 طبقه داره، مثل قیف میمونه. طبقه اول مثل پذیرش است. اینا برای چی تو آتیش زندگی نمیکنن؟ آتیشام داری تا طبقه 6. بله. چندم؟ 6. چند وقتی هم پدرت اونجا بوده حاج آقا. جون برای چی اونجا بوده شما؟ اشتباه بوده. توهین به حسابرسی ما دارید میکنید شما. آقا جونی شما مادری شما را میزده، کتکش میزده، مادری شما هم ازش راضی نبودی. پس برای خاطر همین است که شما باغتون اینقدر به اینجا نزدیک است آقا جون. که چی این باغ حق منه؟ تا چند وقتی هم قراره این باغ بزرگتر بهم بدن. البته به شرط اینکه پسرت وزکتومی نکنه. بله فهمیدم. این همه سوز و بریز و هوار حسین واس خاطر این است که شما باغ خودتون رو بزرگتر کنید آقا جون. هم برای من خوبه هم برای تو. الو بله گوشی یه لحظه. پسر چای بیار. ببخشید
بله گفتم یه وقت بازدید از طبقه 4 میخواستم. نه برای شکنجه نیست، پسر یکی از رفقاست. بدبخت پشت رفت تا خواب مونده، پسرم نداره. راستی آقا سهراب 4 دختره شده، برای پولی جزیه دخترش هم که شده باید بشه رئیس قسمت. بابا سلام خوب آقا سهراب. سلام آقا سهراب. سلام عمو جان. سلام. خط سروم همه ارزا به چمه آقایون تشریف بیاری. آقا سهراب شما هم همچنین. شش تشریف بیاری. شش. البته زیارت خواهر با نجابتی مثل شما رو اونم تو این دوربین کوچیک نمیشه به حساب شانس گذاشت. این چیزیه در حد موهبت الهی. خیلی ممنون، ولی یه وقت شما فکر نکنی من از اون دخترام که همیشه تو چتن فقط برای کنجکاوی بود. البته شما هم جوون با کمالاتی به نظر میای. خواهش میکنم خواهر، شما لطف دارید. انشالله در فرصتهای مناسبتر بتونم. ببخشید مثل اینکه کسی پشت سرتونه. من کامپیوتر برای چی برات گرفتم؟ ها؟ کامپیوتر برای چی برات گرفتم؟ که درس بخونی و آدم بشی. نه ای که مثل میمون هر روز یه قیافه‌ای درست بکنی، لباسای منو بپوشی و بیا اینجا شکلک در بیاری. من خراب بگو. بهت گفتم بیای کامپیوتر یاد به چه خاراتم بده. من غلط بکنم بذارم این دخترها بیان دست به کامپیوتر بزنن با این وضعیت. بابا بی خیال آقا سهراب پسورد داره، خیالت راحت. بچه هم انقدر بی غیرت نشدیم که دخترها خواهرام میان میشنن اینجا پا اینترنت. خجالت بکش پشت کنکوری بدبخت. خجالت بکش. آقا چیکار کنم؟ ما که از این شانس نداریم تو کنکور قبول بشیم. آقا سهراب. کاش که من پسر تو بودم. کاش که من پسر تو بودم. قربونت برم امیر جون، قربونت برم. تو به دل نگه، من این حرفا رو بهت میزنم برای خاطر خودت. من دوست دارم این حرفا رو بهت میزنم، فکر آینده‌ام. تو مثل پسر خودم میمونی. قربونت برم دیگه نگو این حرفا باشه. لطف داری آقا سهراب، لطف داری. ولی چه فایده که سهمیه رزمندگان کنکور حرفا حالیش نیست. خاک دوست سرت بکنن. راهکار فرصت طلب بدبخت پشت کنکوری میمون. این چه حرفی میزنی؟ این شانس داشته. مقالی بابا. زن و اژدها هر دو در خاک به، جهان پاک از این هر دو ناپاک به. آماده ای؟ آقای دکتر این هم میخواه مثل ما بشه؟ آقای دکتر خواهشن تمیزه باری. فکر کن بچه خواهده نازی بابا. آمپول بی حسی اثر کرده. پاشا محکم بگی تکون نخوره، تو کیشو میبریم بری به سلام. راستی این سایه مو هم گفت منی کلاگیسه. اگه ما اینقدر بی غیرت نیستیم که عروسم از این کارا بکنه.
یالا دیر وقته بچه خاموش کنید برید بخوابید. مسواک یادتون نره. بخواب بابا بخواب. بخواب عزیزم بخواب. فردوس در بسته است. فردوس رفیق اون قسمت بازکتونی های باختی ها کجاست؟ ما قسمت خاصی با بازکتومی شده ها نداری. فقط یه قسمت تو طبقه 4 که مال مردا یخته. برای چی شده ها؟ اخطای فیزیکی داریم، اخطای فکری داریم، اخطای روحی روانی داریم، اخطای نجات یا اخطای فلسفی هم داریم که فهمش از سوادی شما بالاتره. نمیفهمی؟ حالا میریم عذاب همه اونا رو میبینیم. ببینم حالا بقیه دینا چی؟ عذاب هر کسی بستگی به نام اعمال خودش داره. سلام علیکم. سلام. علیکم السلام. فردا ادامه بده. یادالا سهراب نشون بده که پسر خودم. فردوس خانم به زونی خودت اگه این در باز نمی‌کردی با لغت میشکندمش. حالا برای چیزی قایم شده ای؟ فردوس خانم دیگه تموم کن. خب تموم شد بیا آشتی بکن. یا باباس چی؟ فقط داد نزن. کاری داری؟ نه خواب بعد دیده بیدارت کردم داد میزدی. خوبی بابا؟ درست خونده ای؟ آره. آباری کلا بابا درست خونده. بخواب کامپیوتر خاموشه؟ خاموشه. پول نمیخوای پول؟ پول؟ من تو این دنیا یه رفیق دارم که تو اون دنیا تاریخ درس میداره. دیشب به من میگو تو باید پسر رو هم سن و سالشا درک کن. اینا همهشون متولدین دهه 30 هستن که دهه کودتا و بگیر و ببند بود. اینا نوجوانای عصبی دهه 40 جوانای دهه 50 هستن که انقلاب کردن. مردای دهه 60 که 8 سال به عراق جنگیدن. دهه 70 رفتن سراغ سازندگی. حالا هم تو دهه 80 این دهه نبرد پایانی اوناست با بچار. برای همین هم دیگه بتنی میخوام. قدیما پیش خودم گفتم اگه رستم سهراب و پسر خودشان نمیکشتی تو میشد. حالا میفهمم که سرنوشت هر کسی از راه حکمته. اگه سهراب زنده میمون مطمئنم که اون میزد پدرشان بکن. اگه این فردوس هم یه خود عقلشا خودش خرج زندگیش میکرد الان شوهرش با این سابقه ای که داشت وزیر بود. ولی حالا که میخواد با مولش بازی بکنه بذار بکنه. یه آشی براتون بپزم آقا سهراب. سلام که
ابرام بسید برو پایین برو تا عذاب اختکی ببینی برو پایین نه عبرته برو پایین اما شده برو تا عبرت بگیری نترس خیلی شما ناوردی برو تا عذاب اختکی ببینی بود من میترسم آقا جون آقا جون حتما یه اشتباهی پیش اومد اسم خدا اشتباه شده چرا کف میگی؟ خدا نامه اما بشم خوب یه دوره لامذهب بوده. 2 مورد خیانت داشته یعنی 43 تا دروغ گفته ولی از این در ماریا خورده یه موردم تازه 2 سال شد من سرم درد گرفت خدا لعنت کند کسی را که این اختراع کرد راستی اسمش چی بود آقای دکتر؟ یه دکتر چینی به نام پروفسور لی. پس کاری کمونیستا بوده. بله. برای چی من فکر میکردم کار انگلیس هست؟ نمیدونم. نمیدونی؟ نه الانم داره رو وازوکتوم موقت کار میکنه. کنترل اسپرما. کی؟ پروفسور لی. وازوکتومی. حالا که انشالله به نتیجه میرسن؟ حالا هوش 2 تا 5 سال دیگه. بگو یکم عجله کنه چقدر کندن این خارجی ها. متشکرم. عجله بکنم. آقای دکتر نمیشه یه دوایی بهش بدن که دیگه خوابه بکنه؟ خانم من که روانشناس نیستم. این آقا سهراب مغزش بین وازوکتومی کردن یا نکردن قفل شده. آقای دکتر بله. یه سوال بکنم جواب بده مردم بفهم. شما اگه جای من بودی این کارا میکردی؟ دستا ول کن. حالا بگو شما. دستا ول. بگو شما. آخه آقا سهراب من سوگرنامه بقراط امضا کردم. چی کردی؟ بقراط سوگرنامه بقراط. من نمیتونم تبلیغ کارمو بکنم. من میتونم شما رو وازوکتومی کنم همینطور که خودتون اگه خود آقا دکتر ببخشید یه چیزی بهت میگم بدون بر نخوره دا. شما درس خونده و تحصیل کرده فقط زبونتون اهل عمل است. حالا بخواب تا من خوابت کنم که بتونی با پدرت بیا باش حرف بزنی. چیکار بکنم؟ این چیه؟ حالا خوابت میکنم. لالا لالای بگرد تا بگرد از قضا و بلا تو را با نورده دلیلان چه کار تو ورزیگری بی نداید به کار چرا حالا بی موقع اومدی؟ دکتر منو خوابم کرد تا به درون یادم پی ببره. دکتر خوابت نکرده خامت کرده هم تو را هم فردوسیشون هم مقصده را همه اینا داشون تو جهنمه. آقا جون شما یه مدتی از تو دنیا تشریف نداری الان اونجا خیلی چیز عوض شده. تو اگه جزی طبقه درس خونده ها پول دارا بودی این حرفا به قیافت میمه. بله الان خیلی از این رفیقای پولدار درس خونده ای من باباهاشون همین چوپون و رعیت بودن آقا همه چیز هم رسیدن. برای چی؟ برای این که آقاهاشون نمیخواستن این بیلو به زور اینجوری بدن دست پسراشون. حالا یخته چی شربت هم برای من بیاری گلومون خشکید. این غلامی منه تو هم زیاد خودمونی نشو. شما میدونستید وازکتومی رو چینی ها اختراع کردن؟ بله پروفسور لی درست کرده ولی مرد چینی غیرت دارن خودشون وازکتومی نمیکنن زناشون آییدی میذارن. الان بیشتری وازکتومی تو آمریکا میشه سالی 500,000 نفر. کمونیست‌ها اینجوری دارن از سرمایه‌دارا انتقام میگیرن. وقت ما مسلمان‌ها این وسط افتادیم. آقا شما این چیزا رو از کجا میدونی؟ فکر کردی تو این دنیا ما وقتمون رو طلب میکنی؟ یه مهمونی خارجی داره هم آوردم یه خود نصیحتت کنه.
یا اونجا رو نگاه کن. اول رفتن پهلو ابن سینا کلی خارجی دور و برش بودن. اینا که گفتم بغراتا بیاره. بالاخره هر چیزی خارجیش بهتره. یقیده درست کن مؤدب باش دور خارجی ها بر ما نبه. آقای بغرات این مثلی من علاوه بر این که به ریاش داغونه اصلا به فکر خودش نیست. یک کاری خاک تو سری هم میخواد بکنید که بهش من وازکتومی. افتی وازکتومی تی؟ یه ببخشید. Μα το Θεό, οι Πέρσες είστε πολύ έξυπνοι. Σπουδαία μέθοδος. Μα γιατί δεν τα θες τα παιδιά? آقای دکتر من 4 تا دختر دارم. او حقوقی که به من میدن فقط برای بزرگ کردن اینا کافی است. پسرم ندارد بسیار داخوراس. Τα γερά αγόρια δώρο Θεού και την οικογένεια φροντίζουν και τα σύνορα της πατρίδας φυλάνε. Υπερβομών και αιστιών. Αχσάν. Οι Πέρσες το χρειάζονται. Είστε μεγάλη χώρα. Από την Αίγυπτο μέχρι την Ινδία. ببخشید آقای دکتر من یه چیزی خدمتتون عرض کنم. Τώρα ο Αρταξέρξης είναι ακόμα βασιλιάς. ببینید آقای دکتر من همینو میخواستم خدمتتون توضیح بدم. تو κشوری ما خیلی چیزا عوض شده است. و الان ما دیگه شاه نداریم. Θεέ μου, σας κόβεις τους Πέρσες. Σας έχω εκτίμηση. Σας θαυμάζω πιο πολύ για το βασιλιά Κύρο που έδωσε ανθρώπινα δικαιώματα. حرفش هم نزنید. خواهش می‌کنم. Εμείς οι Έλληνες παλιά είχαμε επιστήμη, φιλοσοφία και γράμματα. Όμως τώρα πάει πια, το ποτάμι στέρεψε. Ό,τι δώσαμε το δώσαμε πια. Και τώρα φτάσαμε στο τέλος. Αυτό το είπα στον Αριστοτέλη. Αλλά αυτός ελπίζει ακόμα. Να ήταν... بفرمایید تمیزه. Να σε καλά. Τι δάλογε ο Σοκράτης για αυτά. آقای بغرات اینا میخوان خودشون اخته کنن شما براشون توضیح بدید. پری کجای شربتا بیار. Ο πατέρας σου μου ταξε 2 κοφίνια από αυτά τα σταφύλια. Αν μιλήσω μαζί σου και σε πείσω να μην κάνεις αυτή την εγχείρηση. Αλλά εγώ είμαι επιστήμονας και σέβομαι τον όρκο που έχω δώσει. Δεν τον προδίδω. Είσαι σίγουρος για αυτό που θες να κάνεις? نه. پس بفهمم با اینجا سر کاری؟ نه آقای دکتر من در تردیدم و ذهنم قفل شده است. نصیحتی بهت میکنم آقا سهراب، خدا برات هر خوش بشه. کاری را که فکر میکنی به عقل خودت صحیح است انجام بده. فهمیدی مرد ایرانی؟ بله هر کاری رو که فکر میکنم صحیح است انجام میدم. فصل سوم برزخ. ولی بدبختی من اینه است که فکر میکنم هر 2 تا کار درست است. یه طرف میخوام فکری 4 تا دخترم باشم با فکری زنم همین فردوس. یه طرف میخوام یه پسر داشته باشم که اسم خودم او بابام زنده بمونه. آقای مملکت 3000 سال به گوش مردای بزرگی میچرخه که هر کدوم واسه خودشون یری بودن. مرزای این مملکت رو مثل کش کشیدن و بزرگش کردن. حالا تو میخوای بری وازکتومی کنی؟ تو که تو جنگ، تو انقلاب، تو سازندگی بودی، تو دیگه چرا میخوای وازکتومی کنی؟ تو اصلا نگاه کن این توطئه جهانیه، توطئه استکبار جهانی، میخوان مردای کشورهای در حال توسعه رو عقیم نگه دارن. آقا پس یعنی نظر شما درباره وازکتومی من همینه؟ الله اکبر. آقا شما چقدر ساده یا شما چیکار به نظر من داری؟ من این تو برات نفیش کردم. خدا میده تو واسه تایید میکنه که انشالله به تردیدت غلبه کنه. و این هدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا. تو میدونی چرا حضرت آدم از بشاوره شد؟ حالا حاج آقا برای خاطر اینکه زنش گولش زد. الله اکبر. زنش گولش زد چیه؟ خودت گفتی حاج آقا اونجا. گوش بده آقا جان. حضرت آدم عاشق حوا بود. واسه همین تو این فرمان الهی خدا و فرمان عشق اومد به فرمان عشق عمل کرد. واسه همینم خدا اونو نبردش قعر جهنم، آوردش تو زمین بین برزخ بهشت و جهنم. باریکالله جهنم. حالا تو هم باید تقاضای زن تو به حساب این بذاری که یا آزمایش الهیه یا آزمایش عشقیه. واسه همین
تو آستانه 50 سالگی تو باید این هدیه رو به زنت بدی و بری خودتو واسه آقا دارم میبینم واسه. خیلی خوب. ببین آقا سهراب، این هدیه رو به زنت بدی، بهش بگی که زن تو به خاطر خودش میخوای نه به خاطر بچه‌ها. یه دفعه هم که شده تو زندگیت مثل یه آدم روشن فکر کن آقا سهراب. این خوب آقا. حالا گوش کن ببین چی بهت میگم. فردا صبح اول وقت این یه هدیه میخری، زن و بچه رو درشون رو میگیری میبری پارک، میگردونیشون به زن خوبت میگی که عزیزم فردا میخوام برم اول وقت بازشت میکنم، بعد هدیه رو که خریدی بهش میدی، چشاتم خمار میکنی اینطوری. حالا بله. جونه فردوس خانم، فردوس بگی بخواب. اگر دانی که فردا محشری نیست، آی سؤال و پرسشو پیغمبری نیست، به تاز اسم جفا تا میتوانی. ببین آقا جون، زهر ما را آقا جون، برای هر دلت میخواد بکن. گیری افتادیم بابا. آقا بغراد هم همینو میگه ببره هر چی که فکر میکنه درسته همون کارو بکن. چی کار بکنم من؟ باشه تو کار خودت بکن، منم کار خودم میکنم. شما میخوای چیکار بکنی؟ من آه من نفرینت بکنم. نه یختا صبر کن آقا جون. ببین خواهر من چی میگم؟ نفرین پدر بدترین عذاب برای پسر. الهی به حق قانون عاق والدین. نه یختا صبر کن آقا جون. من الان دوچاره تردید شدم. الهی به حق قانون عاق والدین خدا پیش همکارات خواب حالا چی اینجا واسطانی شما؟ ساکت بدونه. اگر اومدن این کارگرای پیمانی بخواد ادامه پیدا بکنه، باید کارگرای قدیم رو تعدیل کنیم و این ظلم به حق کارگرای قدیمی است. حاج آقا من اتفاقا زودتر اومدم بگم که خدای نکرده مسئله پیش نمیاد، نمیدونم درگیری اعتصابی چیزی پیش نیاد. اعتصاب؟ بله. اعتصاب دیگه چی آقا؟
دیگه دوره این حرکت‌های عوامانه تموم شده. همین خود شما وقتی که جرئت نکنید که عمل ساده وازکتومی رو جلوی همکاراتون بیان کنی، چه توقعی از اونا داریم؟ اصلا آقای مردا تا شلوارشون دوتا میشه میخوان حرفای گنده گنده بزنه یا بره زن دوم بگیره. بدبختی ما اینه که این آقایون مردم پرتوقع شدن، قانع نیستن. آقا جون ما داریم میریم قربان شما. آقا یه دقیقه تشریف داشته باشید، من نمیدونم تکلیفم چیه، چیکار باید بکنم؟ گفتم تو مورد این قضیه خاص شما باید با خانواده‌تون با خانومتون مشورت کنی، نه با من. آقا من اینو نمیگم که اون بحث تعدیل کارگرا رو دارم میگم. آقا جون اگه تعدیلی هم تو کار باشه طبق قانونه. اعصاب ما رو خورد کرده. بعدش هم تو اصلا چرا نگرانی؟ تو که دیگه از خودمونی. بله. ولی آقا آتشکارا رو ما حساب میکنن. آقا سهرا ما هم رو شما حساب. یا علی مدد. آقایان آتشکار، برادران عزیز، تقاضا دارم که نظم را رعایت کنند و کار رو متوقف نکنند. من از آقا سهراب به عنوان یکی از نیروهای مخلص میخواهم که کارگران رو به سر کار برگردانند. با تشکر. بشنید. آتشکاران عزیز، شما شیراهن‌کوه مردانی که با نیروی ایمان و اراده در مقابل ابرقدرت‌های جهان ایستاده اید، شما مردانی که تاریخ باید به وجودتان بنازد و بر دستان مردانه و پینه بسته شما بوسه زند، بوسه ای از سر قدردانی و محبت. ای خاکستر چشمه آنم، دور از تو اندیشه وطن، آینده مانی تو جاودان. حالا خب بشینید، چایی دارم بخورید. آقایون، مثل اینکه ما نمیتونیم با هم گفتگوی سازنده داشته باشیم. برخورد شما مثل عوامل ستون پنجم دشمنه. اینه که اخطار میکنم نگذارید کاسه صبر ما لبریز بشه. آقا سهراب یه وقت دردسر نشه برامون. بابا چایی دونم بخورید. آقا سهراب ها با که دواشد آقا خوش شدی. حالا خب چایی دونم بخور، چایی دونم بخورید. توجه بفرمایید، این خبر همکنون از مدیریت کل ذوباهن به دست من رسید. نظر به تجمع آتشکارهای مجتمع و نظر به ناتوانی مسئول آتشکارها از کنترل آنها، تصمیم بر این قرار گرفته شد که سهمیه برنج اعلای کارگران به آنها داده شود تا با این کار حسن نیت خود را نشان دهیم. ما به فکر کار شما هستیم. با تشکر. آقا سهراب ناراحت نباشید، لیاقت نداره بارش کار انجام بدید. اینا میخواستن فقط مال ضایع بکنن. ولش کن آقا سهراب، بیا بریم با اینا مال اعتصابن. سرویسا دارن میرن. با اجازه آقا سهراب. ما پشت داریم، ناراحت نباش. قربانتون. خداحافظ کار سهراب. خاک تو سرت بکنم سهراب. خداحافظ آقا تو. فکر کردی لخ والنسایی یا میخوای نلسون ماندلا بشی؟ ولی مهم نیم. حاج آقا هنوز که هنوز است، منو خود میدونه. حالا میاد رو منبر و به شما میفهمونید که من این کارو برای خاطر شما کردم، نه برای خاطر خودم. سلام علیکم. سلام علیکم. خسته نباشید. این کاری که من می‌خواستم بکنم کار غیر شرعی نبوده است، خیلی تاثیر داره. بله. سلام علیکم. آقا سهراب شما نباید درگیر این قضیه میشدی که شدی. دیدم که بالاخره حل شد. و علیکم السلام. شما برو ان شاءالله من رو منبر راجبش صحبت کنم. و علیکم. برو با امید خدا ان شاءالله خدا بزرگ. خیلی متشکرم حاج آقا. و علیکم. خداوند زمانی که موسی
یه چوپان ساده لوحی رو مورد خطاب و خشم قرار داد که چرا با خدا اینقدر راحت صحبت میکنی؟ وحی کرد موسی ما در اون را بنگریم و حال را، نی برون را بنگریم و قال را. اون خداست، اون تمام ذرات جهان رو نظارت داره، ما که حتی ذره از ذرات خدا نیستیم. برای همین ما باید بگیم خدا ما برون را بنگریم و قال را، نی در اون را بنگریم و حال را. این مقدمه رو گفتم که بحث به برخی سوء تفاهمات در مورد یکی از آتشکارهای عزیزمونه که فرد بسیار مخلصی هم هست. بحث در مورد عمل جدیدیه به نام وازکتومی یا بستن لوله‌های اسپرم در مردان. همونطور که شما واقفید این کار یه قبح و کراهت مردونه‌ای بین برادرها داره که واقعا قابل درکه. الحمدلله که زن تو مجلس ما نیست. اگر هم کسی قصد انجام این کارو داره میتونه بره مطب دکتر رو تمام. آقا جون اگر میخوای خودتو اخته کنی برو بکن دیگه، چرا داد میزنی؟ بعدش هم تازه دوستای زحمتکش خودتو به اعتصاب دعوت میکنی که چی بشه؟ مگه اینجا خدای نکره کشور سرمایه‌داریه که حق کارگر و کارخونه داره پول پرست بخوره، یا اینجا کشور لامذهبی که کارگر ابزار دست حکومت باشه؟ مردمی هم که در اینجا زندگی میکنن از احدی غیر از خدا ترس ندارن، نون حلال در میارن میبرن سر سفره زن و بچه‌شون و هیچ کدومشون هم به کمتر از 3-4 تا پسر رضایت نمیدن. حالا بعضی از آقایون دوست دارن جزو آقایان شون، دیگه خودشون میدونن. یا صلوات ختم کنن. خب آقا سهراب حالا فهمیدی که آق والدین یعنی چی؟ بدین وسیله ما آتشکارها اعلام می‌داریم در مقابل قصد شما به وازکتومی و اخته کردن خود مراتب تأسف خود را اعلام می‌داریم. آفرین. و به شما آقا سهراب میگوییم که یا رسما از این عمل صرف نظر کنید اینو نوشته و یا اینکه آتشکارهای ذوب‌آهن ترجیح میدن که تقاضای اخراج شما را از این واحد مطرح کنند. آفرین. دیگر زیاده عرضی نیست. امضا آتشکارهای ذوب‌آهن. حسن. آره. رایگیری بکنین اگه همتون میخواین که من برم من میرم از اینجا. هر کی بخواد آقا سهراب از اینجا بره دستش بالا کنه. تمام؟ بله بله. من میخواستم امتحانتون بکنم. شما نشون دادین که لیاقت آزادی رو ندارین. خاک تو سرتون میکنم. بچه باشین بریم، باشین قربونتون، باشین بریم بابا باید استراحت کنم. باری کنم بچه برو سهراب بهتری؟ آره؟ تو از همه چیزی برای من مهمتری میفهمی؟ دیگه هم نمیخوام به اون مسئله فکر کنی باشه؟ قول میدی؟ از الانم دیگه هرچی تو بگی همون میشه باشه؟ دوستادون لطف کردن
آوردندتون اینجا. من برم چای بیارم. آقا سهراب، ما می‌خواستیم یه چیزی خوبه بهت بگیم. بفرمایید. آقا سهراب، حیف خیلی قدی. یه چیز خوبی می‌خواستم بهت بگم. آقا سهراب، حیف که خیلی قدی. انا میخواستم چیز خیلی خوبی بهت بگم. بعد میخواستم بگم که بریم. آقا سهراب، خیالت راحت. فردوس از خریشه تو اومد پایین. بابا میگه این وازکتومی چیزی اینقدر کشش میدی؟ میگه بابا ما برا ما چیکار کردن که ما برا بچه همو میکنیم؟ گوری بابا نسل آینده. زنده باد وازکتومی. به این میگن سیر تکاملی. میفهمی؟ تمام بدبختی های آدم از وقتی شروع میشه که این تیپ ها میگیره. پاشو برو بخواب. پاشو برو بخواب. بازم سوار خریشه کنترلی دم صبحی کجا میری؟ سهراب بابا سهراب تموم شد. امروز با سعی کن کار سنگینی انجام ندی و استراحت کنی. 3 روز دیگه هم بیا تا یه آزمایش برات بنویسم که مطمئن بشیم همه چی درسته. بلند شو. وروده دا به جامعه مردان جدید تبریک میگم. زنت باید بدونه که تو چه فداکاری در حقش کردی. من این کارا برای خاطر فردوس نکردم آقای دکتر. پس به خاطر کی کردی؟ نمیدونم. برای خاطر بچه‌هام نبوده است. و برای لجبازی با آقام هم نبوده است. من این کارو خودم انتخاب کردم. و به خاطر خودم انجامش دادم. چون فکر میکنم آدم هر کاری رو که فکر میکنه درست است باید انجام بده. حالا فکر میکنی آتشکارا در مورد چه فکری میکنن؟ آتشکارا آقای دکتر سهراب با زیر دستاش فرق داره. و حتی با خودی شما هم که یه آدمی محافظه کارین فرق داره. حالا میتونی بیای تو زیر زمین، ولی باید قبلش قسم بخوری هرچی اونجا دیدی تو دلت بمونه. نترس، بیا تو. خب آقا سهراب، اینا پرونده تمام مردایی است که توی فولادشهر بازوکتومی شدن. چطوره؟ اینا همه اسناد طبقه بندی شده. کاری که کردم علاوه بر حروف الفبا بر اساس شغل افراده. این فایل بازاریاست، این فایل کارمنداست، این فایل معلماست، این فایل دانشگاهیاست، این فایل مجتمع فولاده، این
سبزه بگذاریم ولش کن. این 2 تا مال کارخونه سیمانه، این 3 تا مال ذوباهن شماست که پرونده تو میره توش. اینم بذار فایل آتشکارها برات پیدا کنم. البته قبل از گذاشتن پیام باید به پیام آخرین نفر گوش بدی. آماده ای؟ ها؟ آماده ای؟ من اولا ورود نفر بعدی خودم را به جامعه مردان جدی تبریک میگم. دوم من از آقای دکتر تشکر قدردانی به عمل میارم به خاطر زحمت زیادی که برای مو بچه‌ها کشیده. چهارم من برای بعدی تقاضا میکنم، خواهش میکنم که سر کار یه حرفی مثلا که چیزی به ما نگه، چون منم مجبور میشم بدن قبل همه حرف این مسئله که بگم این چون دست به جامعه به هم خورده میشه. سومن در پایان کار خواهم یه جمله یا به اینو عرض کنم که ما در هر شرایطی هنوز مردیم. شیرتون رو بخورید. سه، دو، یک. آماده ای؟ اینجا رسمه هر کسی یه پیام برای همکار بعدی رو کامپیوتر بذاره. آماده ای؟ خسته نباشید رفیق. مرسی حاج آقا. میتونم یه چند کلمه با تو صحبت کنم؟